با هم یه دونه درخت بکشیم. واسه کشیدن درخت دو تا خط صاف میکشیم اول. پایینش رو واسه قسمت هایی که میخواد بره داخل خاک، مثلا حالت خط های شکسته یا اینکه مثلا مثلث های نصف نیمه که کامل نیست بهش میدیم، اینجوری میتونه باشه. بعد دو تا خط از این ور میتونه باشه. ببینیم حالت این شاخه های اضافه رو، ببینین از خط های شکسته استفاده میکنیم. خط ها رو به هم دیگه وصل که میکنیم میشه شاخه. دو تا از این طرف، این قسمت یه خط شکسته اینجوری، باز مثلا یه دونه اینجوری، یه خط شکسته اینجوری، یه دونه اینجوری وصل میشه به بدنه. میتونی اینجا یه دونه اسپیرال بذارین، خط روی بدنه، خط های روی بدنه اینجوری، چند تا خط اینجوری بذارین. باز مثلا اینجا واسه شاخه های دیگه، این قسمت ها برای شاخه ها. برای کشیدن برگا از خط های خمیده کوچولو کوچولو اینجوری اینجوری به هم وصل میشه، میتونیم استفاده کنیم. دل بخواهی بچه ها میتونین مثلا اینجا رو کوچیکتر بذارین، یه حالتی که کامل باشه. اینجا رو هم مثلا نصف نیمه باشه، کاملش نکنین اینجوری، یا این قسمت دوتا اینجوری باشه که بره بقیه پشت بقیه شاخه ها. خب با پاکن خطامون رو مرتب کنیم، کم رنگشون بکنیم، بریم برای رنگ آمیزی. کم رنگ کنم. قسمت پایین تنه درخت چون میخواد قهوه‌ای و مشکی و اینا بشه، نمیخواد خیلی کم رنگ بشه، اگه نشد اشکالی نداره. بالا رو چون میخوایم سبز بزنیم دقت کنیم که کم رنگ تر بشه. دورگیری تنه درخت رو من با یه قهوه‌ای پررنگ میتونم انجام بدم. ببینیم این قسمت شاخه هاش رو، اینها رو پررنگ میکنم به این حالت، این قسمت ها رو، خط و خطوطی که افتاده بود روی تنه درخت گفتم اسپیرال بکشیم، خط بکشیم، اشکال نداره. اینجوری اون رو انجام بدین. قسمت برگا رو هم دورش رو با یه دونه سبز تیره تر میگیرم، داخلش رو میخوام کمی روشن تر بزنم. خب ببینین من اینا رو پررنگ کردم، حالا دوست داشتم یه ذره روی خطامو پررنگ تر کنم. روی خطا رو با فشار دست بیشتر میکشم. خب چون اینا بعدش قراره روش رنگ بخوره، اشکالی نداره پررنگ تر بشه. الان با همین سبز دیگه
رنگ دیگه روش نمیخوام بزنم، مشکی نمیخوام بزنم. الان با سبز تیره چند بار روی خطامو میکشم که هم حالت کادرگیری داشته باشه، سایه تیره بیفته. شما ما انجام بدین. واسه رنگامیزی تنه درخت میتونیم اینجوری اینجوری به همون راهی که خطا رو کشیدیم رنگ بزنیم. خط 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 میزنیم تا پر بشه سفیدیامون. دیگه نمیخواد برای تنه درخت دایره دایره رنگ بزنیم، چون تنه درخت خودش داخلش خط خطه. ببینین، میتونین حتی فشار دستتون رو یک جاهایی بیشتر کنین، یه جاهایی کمتر کنین. اشکال نداره خط بیفته، ولی حتما سفیدیامون پوشیده بشه. این قسمت های پایین رو ببینید چجوری رنگ کنم به همون راهی که این خط ها رو کشیدم. اینجا اینجوری، اینجا اینجوری. روی خط هایی که قبلا کشیده بودم اون پر رنگ تر میکنم. دیواره های تنه پر رنگ تر. رو اسپیرالم هم یه بار با مداد قهوه‌ایم کشیدم. بازم اگه نیازه یه کمی با قهوه‌ای پر رنگ تر سایه بدیم قسمت ها رو. من الان فشار دستم رو که بیشتر میکنم خوبه. سعی میکنم سفیدی ها رو هم بپوشونم. اگه دیدین هنوز سفیدی داره یه مقداری این دفعه حالت بیزی بیزی رنگ بکنیم. این پایین ها رو اشکال نداره یه کمی دایره کنیم. سعی میکنیم دیگه سفیدی هامون پوشیده بشه. شروع میکنم به رنگ کردن برگا. من میخوام از چند تا رنگ سبز استفاده کنم، یه کمی تیره و روشن باشه. دایره دایره اینجا دایره هامو میتونم بزرگتر بذارم. یه دستمو اینجوری کم رنگتر و فشار دست کمتر رنگ میکنم. دوباره میام با یه مداد رنگی دیگه روشون رو رنگ میکنم. شما اگه دوست داشتین میتونید فقط از یه دونه سبز روشن استفاده کنید. خب ببینین یه دست زدم. من چند تا سبز دارم، اگه شما ندارین فقط از دوتا استفاده بکنین هم کافیه. یه دست اینو زیر رو تیره تر زدم خیلی کم حال با فشار دست کم. الان سبز روشن ترم رو میخوام بیام رو بزنم. میتونین شما فقط از سبز روشن استفاده کنین و گوشه هاشو سبز تیره بزنین. ببینین حالت دایره دایره کل کار رو میزنیم. مداد رنگی های من قابل ترکیب شدن با هم هستن، ولی میبینین ممکنه مداد رنگی شما خیلی رو هم دیگه رنگ پذیری نداشته باشه. واسه همین اگه از یه رنگ هم استفاده بکنید واسه درختتون خوبه، واسه برگای درخت. خب حالا این دفعه برای تمیز شدن رنگم میتونم یه ذره دایره های کوچیکتری رو رنگ آمیزی کنم. این برگا رو رنگ کردم قشنگ تمیز و مرتب. حالا پایین میخوام یه کمی حالت چمنم کنار درختم بدم. میتونید از خطای اینجوری استفاده کنین و داخلش رو رنگ کنین.
بازم از سبز تیره و روشن استفاده بکنیم قشنگ تر. پایینش رو صاف میکنم، پایین رو میتونم صاف کنم. برای گوشه هاشم این روی خطاشم یکم با سبز تیره تر بیام بزنم. همینجا بارم برای زمین اینجوری خط خط سبز تیره میکنم. خط روی زمین نشون دهنده یه زمین صافه، زمین افقی. چون دور اینا رو هم با این سبز دورگیری بکنیم. کمی هم سایه تیره تر از درختم.